گارسیا مارکز به سال 1927 در آکارتاکای کلمبیا متولد شد. وی که نویسنده کتاب 100 سال تنهایی و برنده جایزه نوبل ادبیات سال 1982 میلادی است، سرخوشانه داستان خود را با ترکیب مضامین غرج‌گرایی، پیالی، قهرمانی و همه مفاهیم دیگری که از کودکی در دهکده آکارتاکا در منطقه سانتا مارتای کشور کلمبیا با آن رشد کرده بود درآمیخت. او به عنوان یکی از تأثیرگذارترین نویسندگان نسل خود جذابیت ادبیات لاتین را با زندگی میلیون‌ها انسان در سراسر جهان درآمیخت و با نوشته‌هایش عناصر خیال را وارد زندگی روزانه و عادی مردم نمود. مارکز به عنوان محبوب‌ترین نویسنده ادبیات اسپانیایی زبان پس از سرآنتس از قرن 17 تا کنون شناخته می‌شود و شهرت ادبیات او در میان اسپانیایی زبان‌ها در حد مارک توین و چارلز دیکنز برای انگلیسی زبان‌هاست. شناخته شده‌ترین اثر او کتاب 100 سال تنهایی میلیون‌ها نفر در جهان را شیفته خود ساخته است. جرارد مارتین نویسنده زندگی‌نامه رسمی مارکز با همکاری خود وی در این باره گفت: 100 سال تنهایی اولین رمانی بود که مردم امریکای لاتین خودشان را با آن شناختند. رمانی که آنها را معرفی می‌کرد، اشتیاقشان، توانایی‌هایشان و معنویتشان را گرامی می‌داشت و گرایش قلبیشان به شکست را ارج می‌نهاد. مارکز پس از به جای گذاشتن کارنامه‌ای درخشان، سرانجام در 17 آوریل